میگه چرا تجمل گرایی تو جامعه رخ داده؟ برای اینکه 90% مسئولین خوناشون بالا شهره. قانونی گذاشتید اینا رو بکشید پایین؟ قانون نیست باشه. اجازه دادید عرف در جامعه بشه، اجازه دادید فرهنگ بشه، اجازه دادید مطالبه بشه که مسئولی جرأت نکرد بره بالا شهر زندگی کنه. از چی جرأت نکرد؟ از نگاه مردم، از نگاه همسایه‌اش. مردم بدشون نمیاد مسئولی که مرتبطه و لازمه تجهیزات کامل داشته باشه. مردم بهترین اسلحه و بهترین ماشین رو دست پلیسشون ببینن ناراحت نمیشن، خوششون هم میاد، میگن باید بهترین تجهیزات و نیروی نظامی داشته باشن. آقا بهترین هواپیما رو بخرید، بهترین نمیدونم خودرو رو بخرید، بهترین چی رو بخرید، بهترین پوتین و بهترین لباس و اصلا معروفه که همه این تجهیزات نظامیاش بهترینشن. یا پوتین مثلا بهترین مال ارتش آمریکاست، نمیدونم مال کجاست. مردم از این ناراحت نیستن، نمیگن چرا پولمون رو دارید چرا دارید پول میدید سربازمون پوتین رو خوب پاش کنه. هیچ کس هم چه حرفی نمیزنه. اما مردم نمیفهمن چرا یه مسئول سیاسی باید خونش ولنجک باشه. اینو نمیفهمن. چرا؟ چون این مردم یه معیاری دارن، یه صراط مستقیمی دارن، یه گارد ریلایی داره. این صراط مستقیم، این امیرالمومنین الگو بوده. میگه انقدر بر روی خاک نشست که مردم لقبش دادن ابو تراب. یکی از وجوه تسمیه اینه. فهمیدم بلد نیستم من آرد بدون سبوس تر و تمیز سفید بخورم. فکر من بلد نیستم عسل صاف شده بخورم. نه، چگونه فرزند ابو طالب لب به اینها بزنه حالان که در یمامه یک نفر گرسنه است. یعنی شما به مرحله برسی جرأت نکنی از نهج البلاغه بگی، از امیرالمومنین بگی؟ ایهات. نه مردم ما مردمی هستن که همچین چیزی رو بپذیرن. بله اگر مسیر ما محسن نباشه، اگر همین اربعینی که هر سال بیای بری و تنظیمات کارخونه نباشه، بله ما هم همون میشیم. چرا؟ جامعه پیغمبر شده، پیغمبر بالا سر جامعه بوده شده. اون ما که جا خود داریم، منتها اینجا خدای دستگاهی گذاشته، هی ریست میشه. طرف میاد تو این مسیر میره، هی روزه گوش میکنه، هی از امیرالمومنین میشنوه، هی از ابا عبدالله میشنوه، هی از مرام و معرفت و غیرت و شجاعت و ایثار و اینا رو میشنوه، تنظیم میشه. بعد این میشه سفیر، برمیگرده میره تو شهر خودشون، این حسو به خانوادهش میده، این حسو به جامعه میده، میره همون میخواد اداشو در بیاره. آدم دوست داره شبیه محبوب باشه. یه جوونی میبینه مدل موهاشو شبیه فلان فوتبالیست کرده، پیرنشو شبیه فلان هنرپیشه کرده، او رو دوست داره، سلبریتیشه. کسی که سلبریتیش عباس ابن علی شد یه جور دیگه زندگی میکنه، کسی که سلبریتیش امام حسین شد یه جور دیگه زندگی میکنه. ما ایم تصمیم میگیریم اومدیم تو این صراط مستقیم که بمونیم. نگرانیم که از این صراط بیرون نریم. آفاتی داره که ما رو بیرون خواهند انداخت.